درود فراوان خدمت همه عزیزان به کانال یوتیوب ماهگل خوش اومدید. من ماه منیرم و در این کانال تصمیم دارم انواع سوزندوزی رو خدمتتون آموزش بدم. دوستای عزیزم، توی چند تا فیلم اخیری که براتون توی کانال بارگذاری کردم شروع کردم آموزش هنر زیبای بلوش‌دوزی پرکار رو ارائه بدم و ابتدا من یه طرح روی کاغذ شطرنجی براتون کشیدم و شروع کردم که همین طرح رو استفاده کنم و دوخت رو براتون انجام بدم. حالا تصمیم گرفتم که یه توضیح بیشتری من خدمتتون بگم تا اینکه اگر که ابهامی در کشیدن این طرح وجود داشته براتون رفع بشه و آموزش به بهترین نحو براتون انجام بگیره. یه توضیح این که ما توی بلوچی پرکار، هنر بلوچی پرکار که اصیل ترین هنر بلوچستان محسوب میشه، از دوخت‌ها و طرح‌های هندسی استفاده میکنیم. انواع پارچه و انواع نخ رو میتونید استفاده کنید. من الان این کاری رو که یک نواری رو که اینجا دوختم و شما ملاحظه میفرمایید از پارچه مشکی گاندی استفاده کردم، ولی شما میتونید برای اینکه ابتدا تمرین کنید و بعد مهارت رو پیدا بکنید ابتدا بیایید از پارچه ترجیحاً سفید با تارهایی که درشت‌تر هستن، تارشمارهایی که درشت‌تر هستن استفاده کنید. و اینکه ما حتما برای انجام این هنر به شمارش تار و پود پارچه احتیاج داریم. بنابراین پارچه شما حتما باید تارشمار باشه. حالا یا تارشمار با بافت درشتر انتخاب بکنید و بعد که مهارت پیدا کردید بافت ریزتر و رنگ مشکیش رو انتخاب بکنید. من اینجا از نخ ویسکوز استفاده کردم، ولی شما اگر که پارچه تارشمار با بافت درشتر استفاده کنید میتونید از نخهای کاموای ظریف هم برای پر کردن کارتون استفاده کنید. خب حالا میخوایم با هم دیگه شروع کنیم و طرح اولیه رو براتون من یه توضیحی بدم تا اینکه اگر هر اشکال و هر ایرادی شما داشته باشید براتون رفع بشه. گفتم خدمتتون که ما برای کشیدن طرح‌های بلوچی از خطوط هندسی استفاده می‌کنیم. یعنی دقت کنید که من اینجا یک لوزی دارم و اینجا هم یک نیم لوزی دارم. حالا در درونش اومدیم طرح‌های هندسی دیگر رو جایگزین کردیم. این که من چند تا از این خطوط رو طراحی کنم و بالا برم و کلاً طرحم رو بکشم باعث میشه که طرح من کوچیک یا بزرگ بشه که وقتی شما مهارت کافی پیدا کنید در کشیدن طرح متوجه این مسئله میشید. خب اینجا فقط یه طرح پیشنهادیه من برای شما کشیدم، توضیحشم میدم و همین رو دوختش رو ادامه میدیم. ببینید عزیزان، من از یک کاغذ شطرنجی استفاده کردم و چون ما ببینید وقتی که ما میخوایم دوختمون رو انجام بدیم میایم دو تار نخ میشمریم و جلو میریم. بنابراین من روی کاغذ شطرنجی که خواستم طرحم رو طراحی کنم اومدم 2 تا از این مربع‌های کوچیک رو در نظر گرفتم و یک خط کشیدم. یعنی در حقیقت اینها تارهای نخ ما روی پارچه محسوب میشه. خب این اولین خط که کشیدم 2 تا خونه رفتم بالا، دوباره یه خط بعدی رو کشیدم. خب من یه بار دیگه توضیح میدم. ببینید عزیزان، 2 تا از خونه های کاغذم رو در نظر گرفتم به منزله 2 تا تار نخ روی پارچه و این خطی که کشیدم در حقیقت 2 تا خونه است که روی پارچه من 2 تا تار نخ محسوب میشه. خب این اولین خطی که کشیدم 2 تا تار نخ در اینجا 2 تا خونه روی پارچه 2 تا تار نخ میشه. به سمت بالا رفتم، یه خط دیگه کشیدم، دوباره 2 تا خونه بالا رفتم، یه خط دیگه کشیدم. خب یعنی در حقیقت توی فیلم های قبلی براتون نوشتم 2 تا به سمت چپ 2 تا بالا، 2 تا به سمت چپ 2 تا بالا، تا اینکه من 13 تا خط کشیدم و به اینجا رسیدم. خب
وقتی به اینجا رسیدم اومدم یک خط رو موازی این خط قبلی زدم و بعد 2 تا به سمت راست 2 تا بالا، یعنی 2 تا خونه انتخاب کردم، به سمت راست خط کشیدم، بعد اومدم 2 تا بالا و بعد خط بعدی رو اجرا کردم. خب از اینجا هم حساب بکنید تا به اینجا شما باید 13 تا خط طراحی کنید. دوباره میخوایم برگردیم، میایم 2 تا خونه به سمت پایین میایم، 2 تا به سمت راست میریم. دوباره با احتساب همین خطی که اینجا کشیدم 13 تا خط به سمت پایین میام، اینجا خط موازیش رو طراحی میکنم و دوباره از اینجا 13 تا خط به سمت پایین میام و این لوزی ابتدا رو من طراحی میکنم. حالا برای لوزی داخلش چی کار میکنیم؟ ببینید عزیزان، از اینجا از این خط ابتدایی شما به اندازه 6 تا تار نخ باید روی پارچتون برید بالا. خب اینجا میشه چند تا خونه؟ 6 تا خونه که در حقیقت هر کدوم از این مربع هایی که اینجا شما میبینید یک مربع 2 در 2 محسوب میشه. یعنی وقتی من میخوام برم این خط بالا رو جاشو پیدا کنم و طراحی بکنم باید یه دونه 4 خونه، یعنی اینو اگه من یه دونه 4 خونه در نظر بگیرم میشه 1 2 تا 3 تا 4 خونه رفتم بالا و باید در امتداد این خط من خط اولیم رو، این لوزی اولیم رو طراحیش رو انجام بدم. شما وقتی طراحی رو متوجه بشید که چجوری انجام میگیره دیگه هر طرحی رو خودتون میتونید طراحیش رو انجام بدید. خب از اینجا ببینید دوباره خطوط رو طراحی میکنم، میام بالا، به جایی میرسم که باید دیگه برگردم، دوباره اینجا برمیگردم و یک لوزی دیگه اینجا طراحی میکنم. حالا برای طراحی داخلش شما باز هم میتونید لوزی طراحی کنید، ولی ما اومدیم اینجا یه تغییر دیگه توی طرحمون دادیم تا اینکه ظاهرش زیباتر بشه. باز هم همین فاصله‌ای که اینجا در نظر گرفتم رو اینجا در نظر میگیرم، یک خط اینجا میکشم، 1 2 3 تا خط رفتم به سمت بالا، دوباره اینجا یک خط موازی کشیدم، 2 تا خط رفتم بالا، یک خط موازی کشیدم، اینو در نظر بگیرید میشه 1 2 تا خط اینجا رفتم بالا و مسیرم رو برگشتم. ببینید در نظر بگیرید که اینجا ما یک لوزی داریم، حالا اومدیم داخل این لوزی ها اشکالی رو در آوردیم به این صورت، یعنی به سمت داخل رفتیم. میشه این یکی از قسمت هایی که به سمت داخل رفته، این یکی دیگه، این یکی دیگه و این هم یکی دیگه، که اگر اینها نباشه و همین خطوط ادامه پیدا بکنه در حقیقت شما یک لوزی دارید. حالا با این فرو رفتگی هایی که ما داخل این لوزی ایجاد کردیم شکلمون رو یک مقدار متنوع‌تر و پیچیده ترش کردیم. خب عزیزان، بعد از اینکه ما این طراحی رو تمومش کردیم، تکمیل شد، اگر که خواستید شما یک نوار سوزندوزی بدوزید باید به این صورت ادامه پیدا بکنه. بنابراین شما باید نصف این لوزی رو در این قسمت طراحی کنید و بعد دوباره قرینه این رو در این قسمت طراحی کنید و بعد هم دوباره یک لوزی کامل در این قسمت طراحی میشه و کار شما ادامه پیدا میکنه. خب من دیگه طراحی رو اینجا براتون توضیح دادم. شما حتما یک کاغذ شطرنجی تهیه کنید، این اشکال رو بکشید. وقتی که بکشید به نحوه دوخت خیلی بیشتر وارد میشید و متوجه میشید که ما کلاً باید چجوری تارهای نخ رو روی پارچه انتخابشون بکنیم. خب عزیزان، بعد از اینکه شما طراحی رو انجام دادید حالا نوبت به دوخت میرسه. یعنی شما باید با استفاده از این طرحی که کشیدید دوختتون رو روی پارچه انجام بدید و اینکه اول ما زمینه رو میدوزیم و بعد پر کردنش رو انجام میدیم. این لوزی که اینجا طراحی کردم همین لوزی رو من اینجا روی پارچه دوختش رو انجام دادم و حالا برای اینکه نوار رو میخوایم ادامه بدیم باید بیایم ابتدا این نیم لوزی ها رو این قسمت ها دوخت بزنیم و بعد یک لوزی کامل دیگه در ادامه انجام بدیم. خب وقتی که من میخوام سوزنم رو در بیارم از پارچه و ادامه بدم کارم رو،
دقت میکنم که در راستای همین دوختی که اینجا انجام دادم به اندازه 6 تا تار نخ میرم بالا و این اولین کوکیه که باید اجراش کنم. دوباره 2 تار نخ میرم بالا و این کوک بعدیه که باید اجرا کنم و به همین طریق شما این پله ها رو میزنید میرید بالا، دوباره این پله ها رو میزنید تا اینجا میرید بالا. مسیر اول رو که انجام دادید حالا باید مسیر برگشت رو اجرا کنید که فیلمش هست. لطفاً برگردید فیلم رو کامل و دقیق ببینید تا اینکه الان به توضیحاتی که دارم الان میدم کاملا آشنا بشید و متوجه بشید که دارم چه چیزی رو توضیح میدم. پس ما اول مرحله اول دوخت رو انجام میدیم، به اینجا میرسیم و بعد مرحله دوم برمیگردیم تا اینکه این پله های ما کامل بشه. حتما این کار رو انجام بدین تا اینکه متوجه نحوه دوخت بشید و مطمئن باشید با تمرین و استمرار شما میتونید به نتیجه دلخواه و مطلوب خودتون برسید. خب این توضیحات رو من دادم خدمتتون تا اینکه فیلم های قبلی رو که شما میبینید کاملا براتون جا بیفته، ابهامی وجود نداشته باشه و انشالله که بتونید بهره کافی رو از این آموزش ها ببرید. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگر که فکر میکنید این آموزش ها براتون مفیده ممنون میشم که لایک کنید، به دوستان خودتون معرفی کنید این کانال رو و هر سوالی هم که داشتید میتونید تو کامنت های همین ویدیوی آموزشی از من بپرسید. روز و روزگارتون خوش و خرم و امیدوارم که در تمام مراحل زندگیتون موفق باشید.